به نام خداوند آفریننده کائنات. سلام عرض می‌کنم خدمت همه شما عزیزان بیننده شبکه جهانی کلمه. امیدوارم هر جایی هستید صحیح و سالم و سلامت باشید. خبرهای داغ تفاهم 60 روزه ایران و آمریکا رو همه شنیدیم. برامون مهمه چون تمام وضعیت اقتصادی و معیشتی ما به این جور وقایع بسته است. حق خودمون رو میخوایم، گرفتار میشیم. اعتراض میکنیم، گرفتار میشیم. دیگه ما باید صدای مردم باشیم که بیرونیم و هر صدایی رو که دارن انتقال بدیم. مردم چی میخوان؟ حکومت صدای مردم رو خفه میکنه به هر بهانه‌ای. شما با دشمن هستی، دیگه حالا یه بهانه هم دستش اومده. این جنگ به نفع اعتراض نبوده و نیست و متاسفانه بیشتر و بیشتر سرکوب برای رژیم، برای خودش البته، توجیه شده. ولی این تفاهم 60 روزه یه نکته ای رو داره. شوروی سال 1991 50 روز قبل از فروپاشی یه تفاهمی برای اینکه مسائل جنگ سرد رو با آمریکا حل کنن با آمریکا بست. ولی 50 روز بعد از این تفاهم فروپاشی صورت گرفت. آیا برای ایران هم تاریخ تکرار میشه؟ ایرانی که متاسفانه حکومت‌ها از 100 سال قبل به صورت فاشیستی، مرکزگرا و ظالمانه و تبعیض‌گرا اومدن جلو و همیشه در فکر حذف بودن، در فکر اسیمیله سازی ملت‌ها بودن، در فکر این که همه رو یک دست کنند، همه فارس باشند و همه شیعه اثناعشری باشند و هر کسی که غیر از این فرهنگ رو داشته باشه باید یا بره بیرون یا اینکه بسوزه و بسازه، یا اینکه بره زندان یا اینکه اعدام بشه. خب متاسفانه اینو داریم. حالا یه چیزی به قول معروف قوز بالاقوز هم شده، به همه ظلم شده به غیر از کسایی که دقیقاً مثل خودشون فکر کنن. خب ایدئولوژیک خاصیتش اینه، به طرف خلوص میره، به طرف جایی که فقط و فقط خالصاً اون عده باشن که خودشون حکومت رو در دست دارن. بیشتر از این شما رو منتظر نمیذارم. با 3 تا از مهمانان عزیزمون در خدمت شما هستیم. از جناب آقای حسن شریعت مداری، سیاستمدار جمهوری‌خواه و فدرالیست شروع میکنم. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای شریعت مداری. این سوال از شما دارم به صورت کلی: آیا واقعا این تفاهم نامه سبب یک توافق خواهد شد یا نه؟ فکر کنم صدای منو نداشتید. دوباره تکرار میکنم سوالمو خدمت شما ضمن سلام از شما. آیا واقعا این تفاهم نامه، به صورت کلی سوالمو میپرسم، بله مطابق فرمان؟ بله جناب آقای حسن شریعت مداری، این سوالو از شما شروع میکنم ضمن سلام خدمت شما. اینکه آیا واقعا این تفاهم نامه به توافقی بین ایران و آمریکا منجر میشه و آیا جمهوری اسلامی میتونه خودشو مثل قبل جمع جور کنه؟ بفرمایید. خب با سلام خدمت شما و همه مهمانان گرامیتون. ببینید این تفاهم نامه در حقیقت طوری تنظیم شده که اگر یک نیت جدی تبدیل به توافق پشتش باشه امکان تبدیلش هست، وگرنه راه سوء استفاده از اونم بسیار فراهمه. جملات بسیار متناقض در هم، غیر فنی و غیر حقوقی نوشته شده و شاید عمدی در این کار بوده. بنابراین باید منتظر موند در اینکه هم آقای ترامپ احتیاج به یک توافقی داره که برنده بودن خودش رو و اینکه دستاوردی بیشتر از برجام اوباما داشته در حقیقت بازاریابی کنه، حتما این احتیاج رو داره. و اینکه آقای قالیباف یک نوع آزمون این جهش بزرگی که به سمت رهبری
آینده جمهوری اسلامی کرده در گروه موفقیت این توافقنامه است، در این هم شکی نیست. اما 60 روز این وسط فاصله است که مذاکرات نسبت به خواسته های اولیه‌ای که آقای ترامپ داشت، یعنی تکلیف غنیسازی و همچنین دو مسئله دیگه که در اینجا مبهم گذاشته شده، یعنی موشک‌های بالستیک و نیروهای نیابتی باید تعیین بشه، تنگه هرمز باید باز بشه، کشتیرانی آزاد باید بشه، تحریم ها وعده داده شده که رفع خواهد شد، یک صندوق 300 میلیارد دلاری وعده داده شده که آمریکا در حقیقت بانی اون خواهد بود که کشورهای عربی ایجاد کنند. همه اینا چیزهایی است که در عرض این 30 روز باید ضمن مذاکرات یا در عرض 60 روز به تحقق بپیوندد و خب معلومه که مخالفین هم در آمریکا هم در ایران زیادند و از طرف دیگه یکی از بازیگران مهم یعنی اسرائیل به هیچ وجه از وجود چنین تفاهمنامه راضی نیست و نهایت سعی خودش رو میکنه که این به موفقیت نرسه. در چنین جوی با توجه به روحیه‌ای که در ایرانی ها هم هست و اینکه جمهوری اسلامی سرنوشت این توافق رو به آتش بس کامل در لبنان و حفظ امنیت لبنان سپرده و این کشور در تیررس حملات اسرائیل هست، یک مانع جدی است بر اینکه این مذاکرات آیا میتواند ادامه پیدا کنه یا نه. فعلا که آقای ترامپ توانست دوباره آتش بس بین لبنان و اسرائیل برقرار کنه و مثل اینکه آقای قالیباف و آقای عرض به خدمتتون عراقچی از ایران و آقای ویتکوف از آمریکا عازم محل مذاکره شدن تا ببینیم چی پیش میاد. بله بسیار عالی، سپاسگزار. جناب آقای فرامرز بختیار، شما در مورد اینکه اولا این مذاکره چه نفعی برای مردم خواهد داشت و دوما، یعنی قسمت دوم سوال، آیا برای ملت ها و اقوام ایرانی چیزی تغییر میکنه؟ بفرمایید. با درود به شما و مهمانان گرامی. در این توافقنامه ها هیچ نامی از رهایی و دموکراسی برده نشده، صرفا یک سری تجارت و معامله است که انجام میدن. با توجه به اینکه ما در مسیر دموکراسی داریم پیش میریم و جهان به سوی دموکراسی میره و این دموکراسی الان در خاورمیانه هم باید صورت بگیره، چون کشورهای جهان سوم در خاورمیانه عقب مانده از توسعه سیاسی، از پیشرفت تکنولوژی و اسیر یک حکومت‌های متحجر مذهبی هستند. من فکر میکنم که این توافقنامه ها هیچ دردی رو از ما دوا نخواهد کرد، به خصوص ملیت‌های ایران که تحت ستم هستند، خارج از حاکمیت هستند و صرفا یک سری معاملات تجاری که اینا الان روی کار اومدن و دارن انجام میدن، ولی قضیه یه مقدار عمیق‌تر از اونه، چون که به هر حال یک حکومت ارتجاع مذهبی رو اینا حاکم کردن در ایران و اینم یک دکترانی بود که مال اون کیسینجر بود در دهه 70 که جلوی کمونیسم رو بگیرن و الان میبینن که این طرح شکست خورده و اون کمونیست بهترین دوستان این حکومت اسلامی شده، هرچند که در اوایل روی کار آمدنش یک سری از کمونیست‌ها رو قتل عام کرد، ولی الان بهترین دوست اونهاست و حالا میخوان به یه نحوی این معادله رو عوض بکنن. به دنبال هژمونی خودشون هستن در سراسر جهان و من فکر میکنم که ما به عنوان اپوزیسیون برون‌مرزی باید تاکیدمون بر این باشه که اینجا
حقوق ملت ها در چه حدی قرار بگیره و در کجا صحبت میشه از این ملت های ستمدیده و خارج از حاکمیت و هیچ گونه صحبتی از در این مورد نمیشه و صرفا در رابطه با تجارت و خرید و فروش و یه نگاه معامله گرانه به سیاست هست که در این روزها ما شاهد هستیم. بله، بسیار سپاسگزار. جناب آقای اکبر کریمیان، ضمن سلام عرض شما، این سوال از شما دارم. موضوع برنامه رو اینجوری انتخاب کردیم که تفاهمی که حالا 60 روزه با ایران شده آیا واقعا شبیه تفاهمی نیست که با شوروی شد 50 روز قبل از فروپاشیش و سبب فروپاشیش شد؟ آیا شباهت هایی وجود نداره؟ اینکه ملیت های زیادی وجود داره و فشار اقتصادی بسیار زیاد و ظلم مضاعف به این ملیت ها و این به اصطلاح مذاهب و همونطوری که اشاره شد، متاسفانه یک حکومتی داریم که به اسم دین و به اسم به اصطلاح ایدئولوژی خاص که برای خودش دیگه خاصش کرده، هر کاری رو که به نفع نظام بدونه انجام میده برای حفظ نظام. و آیا این سبب متلاشی شدنش میشه؟ و اگر جواب مثبت یا منفی، دلیلشو بفرمایید. صداتون رو بستید، صداتون رو باز کنید. ببخشید. درود میفرستم به شما و به مهمانان عزیز برنامه‌تون و بینندگان این برنامه. عرض کنم که من فکر میکنم که نه، بحث ملیت ها یا اینها وجود نداره. بحث این که یک حکومت توتالیتاریته مثل در اتحاد جماهیر شوروی و از سوی دیگه مثل جمهوری اسلامی که از نظر اقتصادی به ورشکستگی رسیده بودند و بحران ها یا ابر بحران های اقتصادی اجتماعی سیاسی گریبانشون گرفته بودند، خب دوچار شدن و مجبورن عقب نشینی‌هایی داشته باشن تا بتونن بازسازی دوباره کنن. حالا این بازسازی به چه صورتی باشه قطعا تاریخ دوباره تکرار نخواهد شد. آنچه که مسلم هست، همینجور که جناب مهندس شریعت مطاری گفتن نسبت به مطالبی که در رابطه با توافق و تفاهمی که وجود داره، این هستش که واقعا ضرورتی به وجود اومد برای دو طرف، چه آمریکا و چه جمهوری اسلامی، در شرایط تفاهمی رو یا توافقی بکنن برای رسیدن به تفاهمی در این مسیر 60 روزه که مشکلاتی که دارن در حال حاضر حل کنند. آمریکا قصدش این بود که بتونه تنگه هرمز رو باز کنه، فشار اقتصادی که بر روی جامعه آمریکا وارد شده بود، مشکل بنزین ها یا تورمی که به وجود اومده بود رو کم بکنه در این 60 روز تا بتونه مسائل مختلف خودش حل کنه. مشکل انتخابات میان دوره‌ایش رو حل بکنه. در درون ایران هم که خب جامعه ایران در یک واقعا بحران اقتصادی فرو رفته بود که با این بلاکه بسیار قوی که ترامپ کرده بود دیگه کاری نمیتونستن بکنن و مجبور بودن که به اصطلاح خودشون نرمش قهرمانانه‌ای بکنن یا کناری در این مسیر وارد بکنن که بتونن رهگشایی باشه برای باقی موندنشون. اما در رابطه با این که ما از اینجا به کجا خواهیم رفت، اونم همینطور که دوستان عزیز گفتن، مسئله اصلی برای آمریکا و ایران در این مناقشه که به وجود اومد و در این تفاهم نامه‌ای که امضا کردن، مسئله مردم نیست، مردم ایران نیست، مسئله آزادی دموکراسی نیست، مسئله این هستش که چگونه میتونن اینها در شرایط موجود بر این مشکلاتی که الان گریبانشون هست به اصطلاح دست شد. اما نکته‌ای که من فکر میکنم در صحبت دو عزیز جامون این بود که به خاطر حالا مناسبات جدید اقتصادی یا مسائل ژئوپلیتیکی که به وجود اومده بود، چه مسئله جنگ اوکراین و چه مسئله بحران اقتصادی در جهان، اینها به جمهوری اسلامی یک اهرم فشاری داد که عملا دیدیم که وقتی اسرائیل حمله میکرد به لبنان و حزب الله، اینها با استفاده از این که ما از این توافقنامه میایم کنار و دوباره تنگه هرمز رو میبندیم، موجب شده که آمریکا بیاد وسط و بره در این باره فشار سیاسی، حالا نمیدونم در واقع چه فشارهای مختلف دیپلماتیکی بر دولت نتانیاهو وارد کرده که اونها رو مجاب کنه که تن بدن به یک آتش بس با حزب الله. اینها نشون میده که این شرایطی نبوده به نفع مردم ایران، هرچند پایان این جنگ یا هر واقع
البته صلح که نیست، در واقع این پایان جنگ میتونه برای مردم ایران فرصتی بده که بتونن سازماندهی و برنامه‌ریزی کنن برای حرکت‌های دموکراتیک خودشون تا به آزادی و دموکراسی در ایران دست یابن. بسیار سپاسگزار. همه فکر کنم ما موافق این هستیم، متفقیم که مسئله جنگ خارجی، آزادی یا دموکراسی یا به اصطلاح از این فلاکت بیرون آوردن برای مردم نمیاره و بالعکس نتیجه عکس داره. جنگ آزادی نمیاره، جنگ خوشبختی نمیاره. حالا اینکه جنگ تموم شده ما خوشحالیم، اما اینکه جمهوری اسلامی از این جنگ چه استفاده هایی بکنه برای ما خیلی مهمه، چون ما سر جنگ داریم با خود جمهوری اسلامی، مبارزه میکنیم با جمهوری اسلامی. چرا؟ چون داره ظلم میکنه، چون داره کارایی رو میکنه به ضرر مردم به فلاکت میکشه. حالا از دو نظر، همونطوری که اشاره کردیم، یک ظلم عمومی به همه مردم میکنه. هر کسی مثل خودش فکر نکنه آزاد نیست، نمیتونه هیچ کاری انجام بده، راهها براش بسته است، از نظر آموزشی، اقتصادی هیچ پیشرفتی نمیتونه انجام بده، باید بره بیرون یا این که بره زندان. حالا یه ظلم مضاعف هم داریم، همونطوری که اشاره شد، مسئله ظلم به ملیت ها و مذاهب مختلف. حالا خیلی بحث میشه از مسئله بهاییت و ارمنی ها و اینا. اهل سنت هم که جامعه 30% ایران هستن ظلم های بسیاری شده. خب من خودم یکی از همین قربانی ها هستم و همه رو درک میکنیم، همه مذاهب و همه فکرها رو درک میکنیم و میدونیم که وقتی که یک فکر حاکم باشه و روی این فکر کار کنه، مطمئناً به دیگر فکرها ظلم خواهد کرد. حالا مسئله زبان هم بماند. این سوال از خدمت شما دارم آیه شریعت مداری در مورد همین عنوانی که خودتون برای خودتون انتخاب کردید، جمهوری خواه و فدرالیست، و حل مسئله ملیت ها و زبان ها را در این مسئله فدرالیست میبینید و اینکه برای ایران این مناسبه. اینو یکم برای ما توضیح بدید. بفرمایید. بله، خب ببینید، نه تنها ایران بلکه کشورهای بزرگ در اثر اداره متمرکز تبدیل شدن به چند تا متروپول که درش زندگی ممکن نیست و تعداد زیادی شهرها، روستاها، ایالتهای حاشیه‌ای که از زندگانی معمولی محرومند. علاوه بر اون امکان داشتن زبان خودشون، هویت خودشون، مذهب خودشون، فرهنگ خودشون رو هم ندارند و این منافاتی نداره که همه اینا خودشون رو ایرانی میدونن، به زبان فارسی هم تکلم میکنن، به فرهنگ ایرانی هم مباحی هستند، ولی فرهنگ خودشون رو هم دارن، اسطوره‌های خودشون رو دارن، تاریخ خودشون رو دارن، زبان خودشون رو دارن و این اگر ادامه پیدا بکنه دو تا اثر داره. یک اثرش اینه که حکومت مرکزی سیاستش همیشه امنیتی خواهد بود، برای اینکه این تخم نفاقی که کاشته به عنوان تمرکز و این محرومیت دائم که داره، در حقیقت نتیجهش این میشه که خودی ها اونایی هستن که این نظام ظلم و سلطه رو نسبی یا مطلق میپذیرند و غیر خودی ها اونایی هستن که اعتراض دارن. برای کنترل این غیر خودی ها یک نظام سرکوب بزرگ امنیتی لازمه و همه در حقیقت دغدغه های حکومت هر کی میخواد باشه این خواهد بود که چگونه قدرت رو حفظ کنه و نگذاره که اینهایی که در حاشیه ایران هستند خواسته های خودشون رو پیش ببرند. یک مسئله دیگه هم سر توسعه پایدار هست. توسعه پایدار بدون تقسیم عادلانه ثروت‌ها، فرصت‌ها و قدرت در همه جا یکسان امکان نداره و این موقعی میشه که نظام سیاسی که در ایران حاکمه یا غیر متمرکز پیشرفته باشه یا فدرال باشه. اینا خیلی با هم تفاوتی ندارن. نظام فدرال از این جهت تکمیل تره
که اولا در قانون اساسی نوشته میشه و حکومت ها امکان بازگشت ندارن. ثانیاً در حقیقت بودجه غیر متمرکز توزیع میشه، ایالت ها میتوانند راه رشد اقتصادی خودشون رو در حد زیادی خودشون تأمین بکنن، خودشون ببینن از چه راهی برن بهتره. از طرف دیگه مسئله زبان و هویت و مذهب در چنین نظام‌هایی راحت‌تر حل میشه. نظام فدرال ربطی به مسئله اقوام و اتنیک به طور مستقیم نداره، ولی تسهیلات زیادی فراهم میکنه تا این مسئله پیچیده در نظام فدرال بسیار راحت‌تر حل بشه. خب اینجا در از این چند دقیقه خیلی نمیشه وارد جزئیات شد. امیدوارم این چیزهای کلی که گفتم مقداری مسئله رو واضح کرده باشه. درسته، بسیار عالی. نه موضوع خاصیه و به هر حال یک برنامه خاص میخواد، ولی یک اشاره‌ای که شما خیلی مفصل هم در حد خودش کردید بسیار عالی بود. جواب سوالمو گرفتم. جناب آقای بختیار، در مورد همین مسئله‌ای که سوالی که مطرح کردم خدمت آقای شهرمداری در مورد فدرال و غیر متمرکز، خب ما میدونیم که شما به عنوان یک بختیاری، یک لور، این مسائل رو خوب درک میکنید و منم به عنوان یک کرد همینطور، آقای شهرمدارم همینطور، هر کدوم از ما ملیتی هستیم، ولی یک به اصطلاح کسایی هستن تمرکزگرا به خاطر اینکه مسائل رو مطرح میکنن، مثل اینکه اینا تجزیه طلب هستن، اینا میخوان جدا بشن و همین اتهامو در وهله اول بدون شنیدن هیچ درخواستی میزنند و با وجود اینکه در یک اساسنامه یک حزب، مثلا احزاب کردی نگاه کنیم یا احزاب ترکی یا هر کدوم، اگر این مثلا نباشه این اتهامو میزنن. مثلا اگر توجه کرده باشید در همین دفترچه اضطراری آقای پهلوی اشاره کرده بود که اینا تجزیه طلب هستند و بعد از 3 ماه 100 روز من میرم نمیدونم چه کار میکنم، کرد چه کار میکنم، بلوچ چه کار میکنم. یعنی شاخ و شونه میکشن برای ملیت هایی که میخوان حق خودشون رو داشته باشن، تضمینی برای حقوق خودشون در حکومت پس از جمهوری داشته باشن. در این مورد شما نظر خودتون رو بگید. ببینید، فدرالیسم یک چیز جدیدی نیست. ما در گذشته ممالک محروسه ایران رو داشتیم. ما لورها در زمانی که حکومت‌های اتابکی در ایران بود، اتابکان لرستان رو داشتیم، ما خودمان حکومت میکردیم، حکومت نیمه مستقل داشتیم، حتی ضرب سکه هم داشتیم و خیلی هم طولانی بود این حکومت اتابکان. و بعدها هم که در زمان انقلاب مشروطه بعد از فتح تهران اولین کاری که کردن انجمنهای ولایتی و ایالتی رو برپا کردن که خودش یه نوعی فدرالیسم بود. و ما در همین اواخر هم حتی حکومتی بختیاری رو داشتیم، نامه‌هاش هست، سربرگاش هست که حکومت بختیاری بوده که خودشون اداره میکردن امور رو. و این مشکلاتی که ما امروز گریبانگیرش هستیم تمام ریشه در اون استبداد مرکزی داره که بعد از مشروطیت حاکم شد در ایران و هدف این بود که تمام قدرت و ثروت رو در مرکز بگیرن و خواسته استعمار انگلیس هم این بود که یک گماشته‌ای رو در رأس کار آورد گذاشت و اونها شروع کردن حمله به تمام ملیت‌های ایران. حمله نظامی کردن، در لرستان جنایات زیادی انجام دادن و بعد از اون حمله نظامی هم یک سیاست ملت ستیزی رو خیلی سیستماتیک ادامه دادن اینها، در بعد فرهنگی، در بعد سیاسی، نظامی، اجتماعی و اقتصادی. و ما خیلی ضربه خوردیم از این سیاست ها و بعد از پهلوی اول هم پسرش همین سیاست ها رو ادامه داد. بعدم که ما حتی انقلاب کردیم این میراث شوم ملت ستیزی باز هم ادامه پیدا کرد و
چون ما خواهان تقسیم ثروت و قدرت هستیم بین تمام ملت‌های ایران، خب اینها باید که یک برچسبی به ما بزنن. این برچسب زدن این برای زمین سازی، برای محکوم کردن ما و برای اعمال بعدیشون که به عنوان بیقانونی و ضدیت با امنیت ملی بتوانند بعد ما رو مجازات کنند، چه بسا تیرباران کنند، چه بسا اعدام کنند. همون کارهایی که در طول این 90 سال گذشته صورت گرفته. اینها در لرستان جنایات زیادی کردن، بعداً اومدن بزرگان و سران ما رو از بین بردن، یعنی خلأ رهبریت برای ما ایجاد کردن. از نظر اقتصادی اینها هیچ گونه بودجه عمرانی در اختیار ما نگذاشتن. از نظر فرهنگی با اون ممنوعیت زبانی که ایجاد کردن، از نظر فرهنگی خیلی باعث مشکلاتی شدن برای ما. ما در کشور خودمون به عنوان مهاجرای داخلی شروع کردیم مهاجرت به این شهرهای کبیری، شهرهای مرکزی، و در کشور خودمون بیگانه بودیم و این باعث شد که نتوانیم اونطور که شایسته است کاری بکنیم. به کارهای پست در اونجا همت گذاشتیم. هیچ کارخونه‌ای برای ما درست نکردن. کارخونه ها رو آوردن بردن در مناطق کبیری یزد و کرمان و نمیدونم اصفهان و این ور اون ور. بعد آب ما رو بردن اونجا صرف اون کارخونه ها کردن و ما از نظر آبم در مضیقه قرار گرفتیم. اون نفت و گازی که در منطقه ما بود اونم لوله کشی کردن بردن، ما رو غارت کردن. یعنی یه نوع استعمار داخلی حاکم شد بر ملیت ها. به همین خاطر است که اینها، چه این درون مرزی ها چه اینهایی که خارج هستن، تمرکزگرایان، اینها انحصار طلب و تمامیت ها هستن و از این برچسبی که اینا به ما میزنن ما هیچ ابایی نداریم. و الان جهان فهمیده که ایران یک کشور متکثره و ما تونستیم در طول این 20 سال گذشته اینو به خارجی ها بفهمونیم که ایران اون چه کتاب حال گفته بودن نیست. یک تک ملیتی خاصی در اونجا نیست. 6 تا ملت هستن در اونجا و ما با همه این مشکلاتی که برای ما ایجاد کردن حاضر هستیم که به صورت فدرال در کنار هم زندگی بکنیم، به شرطی که ما حاکمیت سیاسی خودمون رو داشته باشیم، دولت‌های خودمون رو داشته باشیم، همونطوری که در آلمان فدرال که ما هستیم شاهد هستیم. هر استانی وزیر کشور خودش رو داره، پرزیدنت خودش رو داره، پارلمان خودش رو داره. هیچ کشور فدرالی هم نیست که تا بال تجزیه شده باشه و جهان به سوی دموکراسی داره میره، خاورمیانه به سوی دموکراسی میره و زمان حکومت‌های قرون وسطایی و مذهبی گذشته. این خارجی‌ها برای خودشون فدرالیست درست کردن، سکولار درست کردن، ولی به ما که میرسه بیاد میکنن و از تمرکز. خب چون برای اون خیلی راحت تره که یک گماشته‌ای رو بذارن در اونجا، همونطوری که در طول این 90 سال گذشته انجام دادن و بتونن که منابع ما رو خارج بکنن و از پیشرفت ما جلوگیری بکنن، چون که اینها در گذشته ضربات زیادی از ما خوردن. ما لرها در جنوب جلو انگلیسی‌ها ایستاده بودیم، در شمال در خطه آذربایجان در زمان عباس میرزا در اون جنگ ها ما 18 سال جنگ های اونجا شرکت داشتیم. در اونجا در بصره در زمانی که عثمانی ها قصد تجاوز داشتن ما با عرب ها کنار هم اونجا علیه اونا می جنگیدیم. در فتح قندهار همراه نادر ما بودیم که رفتیم. اصلا ملیت ها بودن که این کشور رو تا به حال نگه داشتن. اینا هیچ اطلاعی از تاریخ و فرهنگ ما ندارن و فقط همون چیزی که خودشون میدونند اصلا یک نگرش منفی ایجاد کردن و این خیلی طول کشید در حوزه نظری که ما تونستیم این ادبیات سیاسی رو دگرگون کنیم و امروزه من خوشحالم که میبینم حتی اپوزیسیون فارس محورم از تکثر ملی در ایران صحبت میکنه و از احترام به تکثر صحبت میکنه
و دیگه اون سیستم تک واحدی یک زبان، یک کتاب، یک نمیدونم تک واحدی دیگه نیست و فهمیدن که در کنار این فدرالیسم پلورالیسم هم باید اضافه بشه تا ما بتونیم به دموکراسی برسیم. و این بازی هایی که اینا میکنن اینا فقط به خاطر این معاملاتی است که با هم انجام میدن. بله، بسیار عالی فرمودید. همین درد دل ملیت ها رو ملیت ها بهتر میفهمن و الا همونطوری که شما گفتید، حالا کسایی که فارس محور هم هستن، کسایی که فارس هستن، اینو یعنی کم کم درک میکنند. ما میدونیم که توی ایران این ملیت هایی که وجود داره هیچ کدومشون نیستن که در خارج از ایران هم وجود نداشته باشن. فارس در چند کشور دیگه هم موجوده، بلوچ در چند کشور دیگه هم موجوده، عرب در چند کشور دیگه، کرد، ترک. یعنی این ملیت ها وقتی که در این کشور هستند و بودند و همونطوری که شما اشاره کردید این کشور رو نگه داشتن، یعنی میخوان باشند و دلیلی هم نداره اگه هیچ ظلمی نشه، دلیلی هم نداره که طالب تجزیه و جدا شدن باشند، چون با هم قدرت دارن. اما اگر واقعا یک حکومت فاشیست که فقط و فقط بگه حق با منه به زور، دیگه حق با هیچ کدوم نیست، و بخواد همه رو یک زبان و یک مذهب کنه و نخواد که وجود اونا رو دیگه قبول بکنه، این دیگه سبب فروپاشی میشه. دیگه وقتی میرسه که این به یک انفجار منجر میشه. جناب آقای کریمیان، در مورد این که این وضعیتی که توی ایران وجود داره، اشاره شد که از زمان پهلوی تا حالا به عنوان میراث شوم که در جمهوری اسلامی هم بوده و خیلی ها هم همین حالا اینو تکرار میکنن. من اشاره کردم به این دفترچه استقرار پهلوی. خیلی ها هستن که هنوزم میگن تمرکز، بعد وقتی هم که میخوان یه چیزی بگن میگن این حقم بهتون میدیم، انگار همه چیزا مال اوناست، ایران مال اوناست و گوشه و کنار یه کسایی هستند که از بیرون اومدن، حالا یه حقی بهشون داده بشه، قبلا برده بودند حالا از بردگی خلاصشون کردن، یه چیزی هم بهشون بدن، در حالی که ایران مال همه ایرانیانه. ایران فقط مال فارس نیست، ایران مال همه ایرانیانه. ولی این تعریف سبب شده که خودشون هم باور کنن که بقیه میخوان جدا شن. حالا میخوایم نظر شما رو در این مورد بشنویم. راه حل چیست؟ ببینید دوستان عزیز، عرض کنم خدمت شما که خب من نظرم با شما عزیزان تفاوت بسیار زیادی داره و نمیدونم چقدر وقت هست که این صحبت رو من پیش ببرم. عرض کنم خدمت شما که ببینید معمولا هر دفعه 5 دقیقه میتونید بفرمایید. من کوتاه صحبت کنم ولی فکر نمی کنم این وقت رو اینجور رعایت بشه. ولی به هر حال ببینید عزیزم، چیزی به نام ملت فارس وجود نداره. این مثلا من یکی بگم، مسئله این ظلم مضاعف متاسفانه این ظلم به همه شده، به در بعضی جاها بسیار زیادتر، در بعضی جاها کمتر. شما نگاه کنید اونهایی که من میام سراغ تهران، اگر با تهران آشنا باشن، اطراف تهران رو بدونن، اطراف نمیدونم عرض کنم خدمت شما شهرک ورامین، نمیدونم خاک سفید، اون دور و برها، جاهای دیگر رو که نگاه کنن، حواشی مختلف، زندگی که در اونجا مردم دارن به اسم مردم تهران یا فارسا، فوق العاده از نظر اجتماعی، از نظر اخلاقی و از هر نظر دیگه در بحران‌های بسیار بسیار زیادی به سر میبرن. دوم، ما چیزی به نام یک ملت خاص نداریم. خیلی خیلی به ندرت، الان چون من نمیدونستم برنامه شما در این موضوع هم میخواد تکیه کنه، این آمارها رو براتون یادداشت کنم بیارم براتون بخونم. 1-2 تا کشور یا 4 تا 5 تا کشور هست که میتونه بگه که ما ملت خاص هستیم. شاید یکیش آلمان باشه، شاید هم ژاپن و 2-3 تا کشور دیگه. کشورهای دیگه تشکیل شده از اقوام و مردم‌های مختلفی که گرد هم اومدن، اتنیک‌های مختلف که گرد هم اومدن ساختن. برای نمونه خود بنده مادرم فرض کنید آذری، مادر بزرگم اینها لور، اون یکی آذری، بعد پدرم از یک جای طرفای زرین شهر و کلهرود و اصفهان و اون طرفا میاد که معلوم یه آبا اجدادش ارمنی بودن یا نه. خب میان تهران ازدواج میکنن،
بنده میشم بچه اینها. حالا من چی هستم؟ من فارسم، من ارمنیم، من لورم، من آذریم. این اطلاعات که داده میشه اطلاعات زیاد درستی نیست. در رابطه با زبان که صحبت شد، باید توجه داشته باشه که زبان فارسی جزو ریشه های زبان ایندو یوروپیان لنگویج هست و بعضی از زبان ها مثل آذری عرض کنم، مثل عربی در خوزستانمان و ترکمن در ترکمن صحرا و جاهای دیگه، اینا از ریشه ایندو یوروپیان لنگویج نیستن، ولی اغلب بیشتر زبان‌ها که در ایران هستش اینا از همین ریشه میاد. یعنی زبان فارسی زبان رابطهشون رابطه مادر و فرزند هست، یه همچین چیزی هست که اینو فراموش میکنن. بعد زبان فارسی دیکته نشده به اینها که مجبور باشن بگن. چقدر ما شاعر داریم از اقوام و از ملیت‌ها و از جاهای مختلف. تو هندوستان دوره بوده که تعداد شاعرای فارسی و فارسی زبان ها از خود ایران هم بیشتر بوده. یا بحث دولت رو بگم که دولت هایی که دارید اسم میبرید، نمونهش همین جمهوری اسلامی، شما در یک دوره آقای خامنه‌ای رو به عنوان رهبر دارید، این مال کجاست؟ نخست وزیرش مثلا آقای یه سوال فقط بپرسم در مورد همین زبان، اگر اجازه بدید. این زبان که شما میگید مثلا نه اجازه بدید من صحبتمو تموم یعنی همین حالا به نظر شما حل رو میگم، فقط حل چیز، چون وقت کوتاه، حل چیز یعنی واقعا باید همین حالا هم فقط زبان فارسی باشه همون جوری که حالا هست ادامه پیدا کنه؟ اصلا منظور من این نیست. ببینید نه عزیزم، منظور من همین سوال کردم، شاید من بد فهمیدم. نه منظور من این نیست. ببینید شکل کلی رو دارم باز میکنم که ما داریم یه آدرسی میدیم که این آدرس نه عرض کنم راهکار ماست و نه مسیر زندگی ماست. ما اگر هممون بپذیریم اصول دموکراتیک و کرامت انسانی رو و حقوق شهروندی رو، بعد به این نتیجه برسیم که باید بسترهای یک نظام دموکراتیک رو در ایران پیاده کنیم و این مردم ایران هستن که همونجور که دوستانم گفتن این مردم ایران هستن که باید انتخاب بکنن همه اینا رو، انتخاب بکنن هر چی که میخوان باشه. من به عنوان یک جمهوری خواه دموکرات و سوسیال دموکرات به این اصل باورمند هستم که این مردم هستن که در تمام پریود زمانی و انتخابات میتونن شرکت کنن، انتخاب کنن مسائل مختلفشون رو، میتونن انتخاب کنن فدرال رو، میتونن انتخاب کنن چیز دیگه ای رو. نباید گفتش که باید حتما این رو انتخاب کرد، نه، باید حتما اصول دموکراتیک برقرار باشه، باید احزاب سیاسی آزاد باشن، باید عرض کنم خدمت شما حقوق بشر در ایران رعایت بشه و خیلی چیزهای دیگه. این بایدها باید باشه که اینها بسترهای یک نظام دموکراتیک هستن. اونها چیزایی که میاد. بعد برگردیم سر این مسئله فارسا که شما فرمودید. شما بیشترین رکوردی که دارید این هرودوت یونانی هست که نوشته. اصلا فارس یه قوم نبوده که. فارس از اقوام مختلفی بودن که گرد هم اومدن تشکیل شده و تعریفش هم این بوده که تو تاریخ هرودوت هم می‌نویسه. اینا مردمی هستن که به فرزندانشون شمشیرزنی از سواری و راستگویی رو میگن. یعنی در واقع فرهنگ زردشت و در فلات ایران که داریم صحبتشون میکنیم این فرهنگ بوده، فرهنگ و زبان بوده که شما وقتی این فرهنگ و زبان رو داشتید به شما گفتن پرشین یا فارس. یعنی اینو داشته باشید. اما در رابطه با اینکه چه باید کرد، ببینید عزیزان، هموطنان عزیزان، بحث این که ما اتنیکا یا مردم مختلف ایران در هر کجا که هستن زیر بار ستم هستن و زیر فشار هستن و نابود دارن میشن، فقط این نیست. ببینید هر کجای ایران، هر ایرانی که در هر کجا هست زیر بار ستم هست. حالا بعضیا بیشتر، بعضیا کمتر. برای اینکه یه عده بیشتر هستن یه عده کمتر، ما نباید با هم دیگه دعوا کنیم که تو چرا کمتر هستی، چرا من بیشتر هستم. بحث اصلی که این نظام تبهکار بچه کش واقعا لجام گسیخته باید سرنگون بشه و یک نظام دموکراتیک مردمی در ایران پیاده بشه. این بحث اصلی. و از اونجا باید تصمیم بگیریم که مردم ایران بتونن از این به بعد در تصمیم گیری ها به طور قاطع شرکت کنن و بتونن پیش ببرن. این نباشه یک جریان سیاسی بیاد اونجا حاکمیت داشته باشه و خودشو دیکته کنه به همه. بحث فدرالی که فرمودید، مثلا پاکستان دموکرات تر هست یا مثلا جمهوری فرانسه، کدومشون به نظر شما دموکرات تر هست؟ اولی فدرال، دومی فدرال نیست. ببینید بحث من سیستم حکومت تنها نیست، اگر اون فرهنگی که در حاکمیت شرکت میکنه هستش. بله شما درست میفرمایید. 5 دقیقه تموم شد تا خب مسائل بیشتر بود، ولی کاش وقت بیشتر بود. البته دوباره فکر کنم میام خدمت شما. فقط همونطوری که گفتید خب نظراتمون متفاوته و نظر من همین تعریف ها سبب مشکل های بیشتری میشه. مثلا بازبینی تاریخی
از این مسائل متفاوته. من دیدگاهم با شما متفاوته. در خیلی از نظرات مشترک، مثلا همونطوری که میگید اگر واقعا یک به اصطلاح حکومت دموکراتیک بیاد، اگر واقعا یک حکومتی بیاد که به حقوق همه احترام بذاره، اما ما میگیم این دیگه تجربه ثابت کرده که با ادعا نمیشه، باید یه راه حل هایی هم همراهش باشه. حکومت پاکستان که فدرالیه ولی نمیتونه، یعنی این کار انجام نمیده، یه چیزای دیگه ای پشتش خوابیده، واسه همینه که نتونسته. ما با تعریف های دیگه میخوایم این مشکلات رو حل کنیم. اما این که بگیم زبان پرشین مادره و اونای دیگه مثل به اصطلاح هر کی این رسما رو قبول کرده به فارس معروف بوده و اینا، دیگه ما ماده ها را یا ملیت های دیگر همه رو فراموش کنیم و دغم کنیم و بیایم داخلش بذاریم، دیگه این یعنی کشتن یک قوم. من اصلا فراموش ولی نکردم. میگم خدمت شما در این مورد، در همین مورد میخوایم نظر آیه شریعت مداران بشنویم، 3-4 دقیقه نظر هر کدوم و برمیگردیم خدمت شما. بفرمایید آیه شریعت مداری، شما بفرمایید نظرتون. بله، ببینید این یک واقعیت که در ایران هم نظراتی مثل آقای کریمیان بین جمهوری خواهان هست، هم نظراتی مثل بنده و دوست گرامیمون و شما و دیگران. بنابراین راه حلی نیست که با هم به روش اقناعی اینجا بحث کنیم که کی درست میگه. اگر میشد با روش اقناعی هم دیگر رو اقناع کنیم تا حالا شده بود. باید واقعیت روی زمین رو بپذیریم که هر دو وجود داریم. جمهوری خواهان نباید به علت این اختلافات تیکه تیکه بشن، باید قبول کنن بر اساس اشتراکات با هم همکاری کنن، اختلافاتشون رو مجلس مؤسسان حل خواهد کرد. طرحی که من هم همین رو دادم و بر اساس این هم شورای کنگره مشترک جمهوری خواهان دموکرات و فدرال دموکرات تشکیل شده. یعنی قبول کردن که بر اساس اشتراکات با نیروهای سراسری همکاری کنن. الان ما با 5 بلوک جمهوری خواه که فدرالیسم اغلب قبول ندارن همکاری میکنیم بر اساس اشتراکات و در درون کنگره بیش از 15 تشکل اتنیک وجود داره که همشون فدرالیستن. بنابراین اینا نباید مانع همکاری بشه. اصلا روش بحث اقناعی نیست. این بحث اقناعی یادگار دوره مذهبی و اسکولاستیکه که هر کسی سعی میکرد اون دیگر رو با انواع استدلالات اقناع کنه. اگر میشد اقناع کرد که تا حالا شده بود. 40 سال این بحثا وجود داره، 47 سال وجود داره. اگه 47 سال دیگه هم وجود داشته باشه حل نخواهد شد. مهم اینه هم دیگر رو بپذیریم، بگیم که نه به خاطر افکاری مثل آقای کریمیان طرف غیر دموکرات میشه، نه به خاطر افکاری مثل بنده و شما و دوست گرامیمون تجزیه طلب میشیم. همه ما ایرانی هستیم، این اختلافات هم وجود داره. مرجع نهایی اعلام آینده ایران مجلس مؤسسانه که نماینده همه ما در اون خواهد بود. فعلا بر اساس مشترکات میتونیم با هم همکاری کنیم تا جمهوری اسلامی رو کنار بگذاریم. هر کدوم از ما حق داریم که ایده های خودمون رو تبلیغ کنیم. در این هم کوتاه نخواهیم آمد. یعنی همکاری معنیش این نیست که تفاوت ها رو نادیده میگیریم. تفاوت ها سرمایه ما، بر اساس تفاوت ها با هم همکاری میکنیم و مشترکات رو پایه همکاری قرار میدیم، اختلافات رو بهش رسمیت میدیم، قبول میکنیم که وجود دارن، لاپوشانی نمیکنیم و احاله میکنیم حلشون رو به مجلس مؤسسان. تمام شد. من اینجا ترجیح میدم که راجع به این که زبان چیه، آیا فارسی زبان مادره یا بقیه چطورن، اینجور بحثای اکادمیک رو در 3-4 دقیقه فقط به این بحث ها ظلم میشه اگر این بحث ها رو باز کنیم. اینها رو بهتره بگذاریم در یک فضای اکادمیک بحث بشه. اینجا قبول کنیم که هر دو وجود داریم، به همدیگه احترام قائل بشیم، حاضر بشیم با همدیگه همکاری کنیم. همین کافی است. درسته. نه دقیقا همینطوره. ما نمیتونیم تو این به اصطلاح چند دقیقه این مسئله رو حل کنیم و همونطوری که گفتی نمیشه اقناعی، ولی 100% هم نیست. میشه با حرف زدن خیلی از نظراتو، من به اصطلاح میتونم از نظرات خودم اصلا برگردم. ما توی
جامعه سیاسیون چه افرادی را داشتیم که 180 درجه، حالا 10 20 درجه هم نه، 180 درجه چرخیدن. یعنی چی؟ جناب یعنی برای این وظیفه آدمای سیاسی نیست. این وظیفه آدمای سیاسی نیست، اینو جامعه مدنی انجام میده. آدم سیاسی راه حل سیاسی پیدا میکنه، سعی میکنه اتحادهای بزرگ اشتراکات باید باشه، روی اشتراکات، همونطوری که گفتی روی اشتراکات. بعد این بحث‌های دانشگاهی و محفلی و اینا به درد جامعه مدنی و کارشناسای دانشگاهی میخوره بیشتر. درست. ما در این چند دقیقه، 3 دقیقه آقای بختیار و 3 دقیقه آقای کریمیان، روی راه حل کلی فقط حرف بزنیم. جناب آقای بختیار نظر خودتون رو بفرمایید. بله، این مجلس مؤسسانی که گفته میشه، این در تمام این 100 سال گذشته که تبعیض ملی و ستم ملی وجود داشته، مجلس مؤسسان هم بوده. مجلس مؤسسان بعدی هم مثل همونا خواهد بود. و این حقوق شهروندی هم وقتی که ما زبانمون ممنوعه، ما دیگه شهروند نیستیم. اینا یک واژگانی است که در اپوزیسیون پیش پای ما میگذارن و ملیت ها هم اینها رو فهمیدن. الان این حقوق ملی یکی از مهمترین گفتمان های سیاسی اپوزیسیونه و من فکر میکنم که با توجه به اینکه الان تکثر ملی در ایران شناخته شده، حتی در داخل ایران ما میبینیم که اونها یک گام جلوتر هستن از اپوزیسیون خارج از ایران و حتی اونها فدرالیسم رو پذیرفتن، ولی این اپوزیسیون خارج به ما میگه فدرالیسم خوبه ولی اسمشو نیاریم. من فکر میکنم که به هر حال خوبه که این برخورد آرا باشه و در این زمینه ما کار نظری زیاد کردیم در این 25 سال و باید که بیشتر با طیف‌های مختلف صحبت کنیم، هر طیفی از اون هسته‌ای که دور خودش هست بیرون بیاد و دوستانی که از ایران و وطن میگویند اینها باید یه مقدار تاریخ لرستان رو بخونن، یه مقدار تاریخ کردستان رو بخونن، تاریخ بلوچستان رو بخونن که بدونن که اقلن در کجا هستن اینا و این شهرهای ما کجاست، روستاهای ما کجاست، دردهای ما چیه. و این صحبت‌ها باعث میشه که ما به هم گرایش بیشتری پیدا کنیم و بتونیم با همدیگه یک کاری بکنیم که از اون دیوار اون حکومت ستمگری که بر همه ستم میکنه از اون گذر کنیم، اونو سرنگون کنیم. این اولی اولویت اپوزیسیون باید باشه و نگذاریم که جمهوری اسلامی بین ما نفاق بندازه. من فکر میکنم باید روی موضوع بیشتر تاکید بکنیم. دقیقاً دغدغه ما همه ما همینه دیگه، همینه که با هم بمونیم، متلاشی نشیم، فروپاشی نشه. ولی اگر واقعاً به حقوق همون طوری که موجوده احترام گذاشته نشه، خب مطمئناً به فروپاشی منجر خواهد شد. یعنی چاره ای نیست وقتی که اعتراف به وجود یک ملت نشه و واقعاً باید همدیگر رو بیشتر بشناسیم، واقعاً باید همدیگر رو، یعنی تاریخ همدیگر رو، فرهنگ همدیگر رو که می‌خوایم با همدیگه زندگی کنیم بهتر بشناسیم. آقای کریمیان در 3 دقیقه بفرمایید. خواهش میکنم. نمیدونم بشه تو 3 دقیقه اینی که جواب باشم با این سوالات که شما مطرح کردید. ببینید، اول از اینکه من بحث اقناعی نداشتم، در واقع یک صحبتی بود در مقابل پوینت هایی که جناب عالی و جناب شریعت مداری و جناب بختیار گذاشتن رو میز گفتم که اصلا همچین چیزی نیست که ما بخوایم بگیم که فقط باید فدرال باشه. بنده مشکلی با فدرال بودن یا غیر متمرکز اینا ندارم، ولی این که به این صورت مطرح شد و فقط خواستم پاسخگو باشم. در بحث‌های مختلف هم که صحبتمو کردم، یعنی بحث بنده این نیست. اما برگردیم به راهکاری که شما گفتید. حدود 2 سال قبلم این جمهوری خواهان دموکرات سرنگون طلب، ملی سرنگون طلب، یک پروژه رو دادن. همین بحثی بود که عنوان شد برای هموطنان عزیزم که ببینید عزیزان، بخش افشاگری برای جمهوری اسلامی گذشته. شما اگر برید در این نقاط دور افتاده آمازون هم نگاه کنید، میدونن از جمهوری اسلامی و این نظام و این خمینی ملعون چه جنایت‌هایی رو مرتکب شده بر سر مردم ها برده.
بحث اینه که ما چطور میتونیم این نظام تبهکار رو سرنگون کنیم و بتونیم بسترهای یک نظام دموکراتیک رو پیاده کنیم. پیشنهادی که در 2 سال پیش داده شد، تو 1-2 سمینار و یک کنفرانس هم برگزار شد، عملی پخش شد، این بود که باید بریم به این سمت، باید کنگره از جمهوری خواهان دموکرات ملی سرنگون طلب تشکیل بشه. نه همه جمهوری خواهان، حالا اونم به این زمان خیلی کوتاه که آدم بخواد بپردازه. اینها هستن که میتونن در یک کنگره قرار بگیرن و بتونن شورای رهبری یا ثقلی رو به وجود بیارن که توانایی رو اینو داشته باشن برای بسترسازی نظام دموکراتیک اقدام کنن و پیش ببرن. ببینید عزیزان، بسترهای یک نظام دموکراتیک این عرض کنم خدمت شما مشخص و معینه که اینو ما اعلام کردیم در همون 3 تا کنفرانس. در واقع 10 شاخص اساسی هست که من خیلی سریع میخونم که اینها اگر برقرار بشه اون حکومت دموکراته. 1. التزام به حقوق بشر و آزادی‌های بنیادین، آزادی تشکیل انجمن‌ها و تشکل‌های مدنی، آزادی بیان و اندیشه، دسترسی به قدرت و اعمال آن مطابق با حاکمیت قانون، برگزاری دوره‌ای آزاد و عادلانه انتخابات با رأی همگانی و رأی مخفی به عنوان بیان اراده مردم. در واقع تکیه کرده بودیم به بیانیه بین مجالس 1994 پاریس به عنوان این مطلب که ما دیگه لزومی نداره بیایم بشینیم با هم دیگه تو سرکله هم دیگه بزنیم بخوایم راهکاری رو مشخص کنیم. راهکار مشخص گذاشته شده. نظام چند حزبی متشکل از احزاب سیاسی و سازمان‌های مختلف، تفکیک قوه قضاییه، قوه مقننه، قوه اجراییه و نهادهای دموکراتیک در اونجا، استقلال کامل قوه قضاییه که الان وقت کمی که توضیح بدم که این مسئله چی هست. در مجموع اینها گذاشته شد روی میز و از همه دوستان جمهوری خواه خواسته شد که در این مسیر بتونیم با هم دیگه کار کنیم. مشکل ما در واقع این بوده. میتونم جمله‌مو تموم کنم؟ بله، اگر از جمله رو تموم کنید. مشکل ما این هستش که به فکر این هستیم که حکومت دموکراتیک آینده رو مشخص کنیم که این حکومت دموکراتیک ممکنه برای بنده، برای جناب بختیار، برای جناب شریعت مداری یا کسی دیگه متفاوت باشه، ولی برای همه ما بستر یک نظام دموکراتیک مشخصه و میتونیم سر اون با هم کار بکنیم و این رژیم رو بتونیم با همکاری همدیگه سرنگون کنیم و این بسترها رو در کشور پیاده کنیم و در اون موقع است که مردم میتونن در انتخابات آزاد و منصفانه اون مجلس مؤسسانی که جناب شریعت مداری گفت تأسیس کنن. تجربه اتحاد جمهوری خواهان، تجربه جنبش دموکراتیک لایق و دموکراتیک جمهوری خواهان که واقعا این نشست‌ها در اوج قدرت جمهوری خواهان بود که در اون زمان تونستن 1000 جمهوری خواه فعال کنشگر جمهوری خواه گرد هم بیارند و غیره، بسیار زیاد بود. ببخشید فرصت کمه و این مطالب خیلی زیاده. بفرمایید. متاسفانه فرصت کمه و الا بحثمون گرم شده بود. به هر حال این هم که شما گفتید ما موافقیم، اما چیزایی کم داره. همونطوری که گفتید مسئله حقوق بشر همه میدونیم، ولی توی حقوق بشر حق تعیین سرنوشت هم هست، خوندن به زبان مادری هم هست، همه اینا هست. باید اینا هم توضیح داده بشه. برای جلسات کدوم یک از اینا که من گفتم اینو رعایت نکردم. هر سه مهمان عزیز بسیار سپاسگزارم از هر سه مهمان عزیز و از شما بینندگان عزیز که تا آخر برنامه با ما بودید. تا هفته آینده همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.